أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله ما و شما به جزء پنجم قرآن عظیم الشان رسیدیم و جزء پنجم که هست ادامه سوره النساء هست و ما و شما در سوره نساء خواندیم که تطبیق حکم الله در زمین الله با عدالت و رحمت بر ضعیفان است. یعنی محور اساسی سوره النساء چی بود؟ عدالت و رحمت بالای ضعیفان هست. در نظام بر اینجا الله متعال برای کسایی که نظام خلافت اسلامی را در زمین الله تطبیق میکنن، الله متعال حکم میکنه که شما حاکمانی که در رأس حکم قرار دارین، اولین چیزی که در جامعه اسلامی باید از بین برده شود او چی است؟ او ظلم است که شما باید بالای کسی ظلم نشه. ظلم و ظالمی باید در جامعه اسلامی نباشه. این شما باید دامانش از بین ببرین. به این خاطر ما و شما در بحث اول احکام عادلانه نظام اسلامی را خواندیم و در تقریبا در مطلب سومش رسیده بودیم که احکام نظام اسلامی بود که برای از بین بردن امی قوانین جاهلیت جاگزین از اینا قوانین جدید شد. قبلا یا قانون نیست یا قوانین هست که اینا را تواقیت با چی کردن؟ با خواهشات نفسی خود این قانون ها را می سازن. مثل که امروز مثلا دموکراسی حکومت نفس توسط نفس برای نفس است. چی معنی حکومت مردم توسط مردم برای مردم؟ تعریف از این چی هست؟ اما حکومت نفس است که وقتی مثلا اینا شیشتن نفسشان چی میخواه؟ مثلا ببینید که طاغوتا وقتی که در یک جای میشینه، مثلا امروز بزرگترین کلانترین طاغوت کس سازمان ملل متحد است. اینا وقتی که شیشتن اینا یا چی فیصله میکنن؟ فیصله میکنن مثلا اگر کدام کشور عاجز هم در اونجا در بین خود گذاشته باشن، لکن طاغوتای بزرگ اینا اونجا شیشتن و دفاع میکنن از ظلم. 30,000 هم بیشتر طفلا و خانم های فلسطین کشته میشن، لکن با وجود از این یک طاغوت دست خود بالا میکنه و میگه که ادامه پیدا بکنه. خب برشان گفته میشه که مثلا اگر اشتباه کرد یا غلطی کرد یا هر چی کرد خود یک تعداد کرده، شما کل ملت میخواین بکشین، رای کل ملت میگیرین و کلشان از گشنگی بمرن. از این خاطر در نظام های طاغوتی ظلم قانون جور میشه، ظلم در چوکات قانون میباشه. مثلا شما بسیاری وقتا ببینید بسیاری از کشورها 30% مالیه ظالمانه از فقیر و از پولدار و از کلگی میگیرن، از دکاندار بیچاره، از معاش، از کل چیز. این حال مردم ببینید که مردم زیر فشار هستن و وضعیتشان بسیار خراب است. این چی هستن؟ از این خاطر الله متعال این احکام آورد جاگزین قوانین عصر جاهلیت میکنه که مسلمان ها باید از این تشریع استفاده بکنن و حکم الله را تطبیق بکنن. و ما و شما رسیدیم در هفتمیش، جواز ازدواج با غیر محارم به شرط ادای حقوق از اینا هست. خب اینجا اول گفت معلوم کرد که در نظام اسلام محارم است، مادرایتان است، خواهرایتان است، خالزادیتان است، برادرزادیتان است، مادر رضاییتان است، خواهر رضاییتان است. اینا هست مثلا خشویتان، سنویتان با امرای زنا ازدواج کردن نمیتونن. حال مثلا ادامه هفتمش چی است؟ مثلا والمحصنات من النساء، همچنان شما میتونن که ازدواج بکنین با کی؟ والمحصنات من النساء، و دیگه با زنهای شوهردار. اینا هم کس ازدواج امرایزی کردن نمیتونن، در صورتی که یک خانم شوهر داشته باشن. بر دیگه مردها اجازه نیست به امرای زون در نظام اسلام ازدواج بکنن تا وقتی که
از قید نکاح شوهر اولی با طلاق یا با وفات و با بعد از عدت و تیر شدن این گپای از او ختم شوند. در غیر از او خانمی که در بند نکاح دیگرها هست و امرای از او کس نکاح کردن نمیتونه. الا ما ملکت ایمانکم، مگر او زنهای شوهردار که شما مالک یمین از اونا شدین. یعنی بعض خانم های هستن که اونا شوهردار هستن، کافر هستن، در سرزمین کفر زندگی میکنن. وقتی که این خانم در جمله اسیرای جنگی پیش مسلمان ها می باشه، مجردی که این پیش مسلمان ها میه، او نکاح او کافر که است از این قطع میشه. حالی این خانم باز شما فکر نکنین که شوهردار است. این خانم در حقیقت وقتی که اینجا گرفته شد و شوهرش در دار کفر است، حالی این خانم با او شوهر ارتباط دیگه نداره، قطع شد رابطه از او و او خانم از او شده نمیتونه. چرا این خانم اگه مسلمان می باشه، وقتی که مسلمان شد، یک زن مسلمان خود به خود نکاحش از کافر قطع میشه. حاجت از این است که حتی در محکمه بره طلاق شه. وقتی شوهر کافر شد، این خانمش بالای از حرام میشه و دیگه او شوهرش گفته نمیشه زن مسلمان باشه و شوهر کافر باشه. و این خانمش که مثلا آل فعلا ای در اسارت است و در اینجا هست، وقتی که شوهرش در دارالحرب است، بناء این رابطه از اینا قطع شده و ختم شده هست. این مسئله چی هست؟ مسئله که با در این قسمت صحابه وقتی که مثلا این موضوع مطرح شد، صحابه تو تشویش میکردن. اینجا برشان آیت قرآن نازل شد که این مالکیت یمین که هست، وقتی نکاح میشه به اساس چی میشه؟ به اساس حکم الله میشه. اول نکاح چی است؟ 2 نفر شاهد میباشه و اونجا ایجاب قبول میشه. با همین لفظ خلاص او خانم ازی میشه. این به اساس چی همین خانم ازی شد؟ به اساس حکم الله. اگر 2 کلمه گپ چی هست؟ اگر طلاق میشه هم مثلا به اساس چی است؟ حکم الله هست. اینجا در قسمت این خانم های شوهرداری که در جنگ بودن و شوهر کافرش در دارالحرب است، اینجا هم حکم الله هست و با حکم الله رابطه از این خانم به امرای از شوهر کافرش قطع میشه و وقتی که قطع شد به امرای از بازی ازدواج کردن میتونه. بعضی کسان بعضی مسائل نمیفهمن، بعضی اعتراضات میکنن که بعضی اعتراضاتشان در این مسائل وقتی که بحث میکنن، یک استاد وقتی که یک موضوع رو تشریح میکنن، چون اینا اصل سرشان خلاص نمیشه نمیفهمن، باز میخیزن اعتراضات شروع میکنن و بعضی کسا سر احکام الهی اعتراض کردن کفر ازیری ثابت میکنن یا استهزاء میکنن یا توهین میکنن یا دشنام میکنن یا هر چیزی که میکنن. این حال اینجا الله متعال میگه که کتاب الله علیکم، این حکم از جانب الله بالای شما لازم شده هست. همین قسمی که مثلا براتون نکاح اجازه داده شده، براتون 4 خانم اجازه داده شده، این حکم هم در مورد از چی است؟ این از جانب الله بر تو حکم داده شده است و این حرام نیست، این باز جایز است. این جایز است. و احل لكم ما وراء ذلكم، و حلال است بغیر از این خانم هایی که بر شما گفته شد که مثلا مادرها و خواهرها اینا قبلا در آیت که گذشت اینا و خانم های شوهردار اینا، ماورای از اینا دیگر دخترایی که هستن و خانم هایی که هستن که این شرایط ندارن، این بر شما نکاحشان حلال است. یعنی میتونین امرای از اونا چی کنین؟ ازدواج بکنین. خب ما وراء ذلكم ان تبتغوا باموالكم، ای که شما مثلا با مالهایتان هدف ازدواج بگیرین که با مالتان مهر از اونا میپردازین، محسنین غیر مصافحین، به قصد ازدواج نه به قصد ساعتیری و خوشگذرانی و گناه و جنایت. یعنی شما میتونین در جامعه ازدواج بکنین، لکن در ازدواج چی شرط است؟ که شما مهر میپردازین، نیتتان ازدواج و نکاح صحیح شرعی است، ازدواج کامل که تشکیل خانواده میتین، و غیر مصافحین، نه ای که مثلا شما در اونجا چی بکنین؟ غیر مصافح باشین یا نکاح چی شوه؟ خب ببخشین اینجا محسنین غیر مصافحین، یعنی محسن یعنی میخواین که ازدواج صحیح بکنین، غیر مصافحین علاقمند چی نیستین؟ علاقمند گناه و زنا و گپا نیستین. فما استمتعتم به منهن فآتوهن اجورهن، وقتی به امرای یک خانم شما ازدواج میکنین و شما به اساس این ازدواج شما از این استمتاع میکنین، از این ازدواجتان لذت میبرین،
فآتوهن اجورهن، باید امو مهر از اینا را، اجورهن ای مهورهن، یعنی مهرهای از اینا را باید برشان بپردازین. همین مهر از همین خانم که است، این به اساس چی است؟ میگه فریضتن، فریضتن یک واجب اسلامی هست، بالای تو فرض است که حق زیر باید برش بتیم. ولا جناح علیکم، و بالای شما گناه نیست، فیما تراضیتم به، در آن چیزی که شما راضی شدین، من بعد الفریضه، بعد از این که شما حق زیر ادا کردین، اگر در بینتان شما جور آمدین و شوهر مثلا بخشید بر از او بر خانم بر شوهر بخشید، این پروایی نمیکنه. ان الله کان، دی باز شما گناهگار نمیشین. ولا جناح علیکم، گناه نیست بالای شما، فیما تراضیتم به، با آن چیزی که شما راضی شدین، من بعد الفریضه، بعد از اینکه شما این امو چیزی را که تعیین کردین. ان الله کان علیما حکیما، یقینا که الله سبحانه و تعالی بسیار علیم و حکیم هست. اشتم حکم ازدواج با کنیزا هست. در نظام‌های طاغوتی قبل از اسلام، در امپراتوری فارس، امپراتوری روم و در بین عرب هایی بود که وقتی خانم ها را به شکل از اشکال، وقتی که چندین حالات داشتن که خانم ها از حالت آزادی به کنیز تبدیل می شدن. و این قانون مثلا حتی در امریکا می رفتن، مثلا در قاره افریقا از اروپایی ها می رفتن و یک وقت این موضوع بحث شد، اروپایی ها می رفتن در قاره افریقا و شکار میکردن، مثل حیوانات شکار میکردن دخترها و مردهای از اونا را و می آوردن اینجا به امریکا و اروپا می آوردن، سر از اینا تجارت امی غلام ها بود. این در اسلام مره وقتی که اونجا پرسان شدن از علما، اونا گفت اصلا این غلام گفته نمیشه و این دختر کنیز گفته نمیشه، به خاطر که یک نفر رفته مثل حیوان وارد یک منطقه، اینا در کشتی ها میرفتن و او بیچاره که در جنگل ها و ترا مثلا نزدیک خانهشان می بود کار میکردن، یا میرفتن سر از اونها حمله میکرد و اینا رو در کشتی ها بار میکردن و می آوردن اینجا میفروختن. این از نگاه اسلامی این جنایت است و ظلم است. و پسان که باز قانون از اینا، قانون امریکایی این از بین برد، اصلا این از دیدگاه اسلامی اینا چی گفته نمیشن؟ غلام گفته نمیشن و کنیز گفته نمیشه. و در امپراتوری فارس عین همین ظلم و جنایت بود که از طریق سرقت و دزدی و مثلا قرض و ایگپا این کارا میشد. اسلام تمام از اونها را از بین برده. یک حالتی که برای مالک شدن یمین یا با کنیز و غلام شدن اسلام رو گذاشته بود، در هنگام جهاد است که نظام اسلامی، خلافت اسلامی جهاد میکنه به امرای کافرای ظالم. کافرای ظالمه که مثلا امروز اگر مسلمان ها نظام می داشتن و این اسرائیلیایی که زنای از اینا طلاق گرفتن و اینا ظلم میکنن و جنایت میکنن و مردایشان قتل میکنن، خب حکم دختر اسرائیلی که امروز در این عصر دستگیر شوه و اسیر شوه، حقش نیست که باید کنیز شوه؟ باید 100% شوه با حکم الله تا که اینا ذلیل شوند. در غیر از اینا تا چقدر اینا جنایت میکنن. و اینجا الله متعال میگه که باز اگر احیانا کنیزای در بازار پیدا شد و آورده شد و در نظام موجود بود، این کنیز اگر کس میخواه مثل نظام های امپراتوری فارس و روم نکنین که امرای از اونا مثلا همین قسم مثل حیوانات برخورد شوه و بر از اونا نفقه داده نشوه، بلکه شما میتونین با امرای از اونا هم ازدواج بکنین و تشکیل خانواده بتین و مثل همون تو یک خانم با عزت با این خانم چی کنین؟ زندگی بکنین. خب و من لم یستطع منکم طولا، اگر یکی از شما نمیتونه که نکاح بکنه، ان ینکح یعنی امکانات، و من لم یستطع منکم اگر یکی از شما طولا یعنی امکانات مالی نداره، یعنی استطاعت مالی نداره، بچی ان ینکح المحصنات المؤمنات که زنان پاک دامن مؤمنه را با امرای ازدواج بکنن، فمن ما ملکت ایمانکم، پس اینا میتونن که از ملکی یمین از کنیزان، من فتیاتکم المؤمنات از دختران با ایمانتان که اونا در لباس کنیز هستند با امرای از اونا ازدواج بکنن. والله اعلم به ایمانکم، الله از ایمانتان با خبر است که شما چی میخواین. بعضکم من بعد، بعضی از شما برای بعض دیگه، فانکحوهن به اذن اهلهن، با امینها شما نکاح بکنین به امر و اجازه خانوادهش، یعنی او مربوط کدام خانواده هست با اجازه از اونا شما باز ازدواج میکنین. و آتوهن اجورهن بالمعروف، باز برای کنیز هم امو مهرش میدین به شکل درست و شرعی
محصنات غیر مصافحات، که در وقت نکاح به همراه زو هم نیت شما چی است؟ ازدواج است. غیر مصافحات، نه گناه کردن و نه فحشا کردن. ولا متخذات اخدان، و شما زنای مسلمان، دخترای مسلمان، دوست پسرهای مخفی نگیرین که حالی رواج شده، رواج کافرها هست. در بسیاری از مسلمان ها هم این رواج پیدا شده. الله متعال میگن که دخترای مسلمان نباید دوست پسرهای مخفی داشته باشن، با مردای نامحرم به شکل مخفی. این نامش دوست پسر و دوست دختر، این کلش کلمات کفری، گرلفرند و بایفرند، کلمات کفری است که از جهان کفر در بین مسلمان ها آمده هست. بین مسلمان ها روابط باید وقتی که دختر با پسر رابطه می داشته باشه به اساس خواستگاری، به اساس نکاح با فهم والدین است، تا که آینده از این دختر تضمین باشه. اما ای که به شکل این روابط نامشروعی مخفی می داشته باشن، اکثر از اینا حتی نکاحشان هم ادامه پیدا نمیکنه، بالاخره به جنگ و شبهاتی گپا زیاد می باشن. فاذا احسن، پس وقتی که اینا محسن شدن، یعنی متزوج شدن، ازدواج کردن، امی کنیزها، فین اتین بفاحشة، اگر باز کدام فاحشه‌ای را کردن، فعلیهن، باز بالای از اینا، نصف ما علی المحصنات من العذاب. اینا ببین عدالت الهی را، چون این کنیز هست، اگر این مرتکب گناه هم میشه، جرم از اینا نصف جرم زنهای آزاد هست. یعنی اگر خانم های آزاد برشان عذاب داده میشه، بر از اینا نصف از او عذاب داده میشه. لمن خشی العنت منکم و ان تصبروا، و اگر شما صبر بکنین، متوجه هستین؟ خب و اگر شما صبر بکنین چی میشه؟ و ان تصبروا خیر لكم، اگر شما صبر میکنین بر شما بهتر است. والله غفور رحیم، و الله بسیار خب. و الله متعال غفورون، الله متعال غفورون، بسیار مغفرت کننده گناه ها هست. یعنی اگر انسان اشتباه میکنه دیگه الله متعال رو میبخشه. و غفور رحیم، این پس در این صورت میگه الله. خب اینال چی هست؟ فعلیهن فإن أتین بفاحشة فعلیهن نصف ما علی المحصنات من العذاب، برای نصف عذاب محصنات برای زنا هست. یعنی از زنهای چی کده؟ لمن خشی العنت منکم، کسایی از شما که از ظلم میترسن. و ان تصبروا، اگر شما صبر بکنین، خیر لکم، خیر بهتر است بر شما. والله غفور رحیم، و الله غفور بسیار بخشاینده گناه ها هست و رحیم مهربان است. خب نهمی حکم تشریعی برای هدایت، توبه و تخفیف است. یعنی اینجا الله متعال میگه که وقتی این احکام برای چی هست؟ برای سه چیز میگه که این سه حکمت داره. اول به خاطر هدایت شدن از این احکام که جامعه پاک شوه، جامعه هدایت یافته باشه، جامعه منظم باشه، جامعه خوب باشه. به خاطر توبه هست و به خاطر تخفیف است. یرید الله لیبین لکم، میگه الله میخواد که اول حکم عادلانه اسلام بیان بکنه. و یهدیکم سنن الذین من قبلکم، و بر شما هدایت بکنه، راهنمایی بکنه روش های مردمان خوب قبلی، پیغمبرا و صالحین، نبیین و صدیقین و شهدا و صالحین که بودن. و یتوب علیکم، و سیوم الله توبه شما را قبول بکنه. والله علیم حکیم، الله بسیار علیم و حکیم هست. والله یرید ان یتوب علیکم، همچنان الله میخواد که توبه شما را قبول بکنه. و یرید الذین یتبعون الشهوات، و کسایی که در این امپراتوری فارس و روم در سابق بود و آل در اروپا و در امریکا و در اینجا که هستن، میگه اینا چی میخوان؟ و یرید الذین یتبعون الشهوات، و کسایی که علاقمند شهوات هستن، اینا چی میخوان؟ میگه اینا میخوان که ان تمیلوا میلا عظیما، که شما بسیار از راه چی باشین؟ شما به انحراف بکشین. من نمیفهم چرا زنگ میزنن در وقت درس. مثلا خب بعد از اینکه این احکام گفته شد، دهمی حکم خوردن مال دیگرها و باطل است. یعنی خوردن مال دیگرها و باطل. یا ایها الذین آمنوا، الله متعال میگه که ای مؤمنان لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، شما مالهایتان در بینتان با باطل نخورین.
الا ان تكون تجارتا عن تراض منکم، مگر ای که از طریق تجارت باشه که در بین از اونا شما به رضایت شما باشه. یعنی شما وقتی که مال یکی دیگه تا نمیخواین بخورین به شکلی که از نگاه تجارت و حلال باشه، که شما مال خدا برش از اونا میتین، اونا براتون پول میتن، اما با باطل مال یکی دیگه را نخورین. پس در جامعه اسلامی خوردن مال با باطل ای مانع ازی میشه. ولا تقتلوا انفسکم، شما نفسهایتان قتل نکنین. ان الله کان بكم رحیما، این الله بالای شما بسیار مهربان هست. حکم 11 که بیان میشه حکم مرتکبان گناه های صغیره و کبیره هست. الله متعال میگه ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه، اگر شما اجتناب بکنین از گناه های کبیره نکفر عنکم سیئاتکم، یا ان تجتنبوا، اگر شما اجتناب بکنین کبائر از گناه های کبیره، ما او گناه هایی که تنهون عنه که شما از او نهی میشین منع میشین، نکفر عنکم سیئاتکم، الله متعال میگه که ما میبخشیم از شما گناه هایتان را و ندخلکم، و شما را داخل میکنیم مدخلا کریما، به جایگاه بسیار با ارزش. 12 از حکم حق مالکیت زنها و مردها هست. الله متعال میگه که زنها هم حق مالکیت دارن و مردها هم حق مالکیت دارن. بله، مثلا در اسلام حقوق است و تکالیف است. ما و شما باید فرق بکنیم بین حق و بین تکلیف. مثلا مرد و زن در جامعه اسلامی، مؤمن و غیر مؤمن، در زیر بیرق اسلام کلشان حقوقشان، حقوقی که برشان داده شده هست، مثلا حق زندگی کلگی مساوی حق زندگی داره، حق مالکیت کلگی حق مالکیت داره، حق درس هر کسی حق درس داره، حق تعلیم هر کسی حق تعلیم داره، حق صحت کلگی حق صحت داره. اینا کل از اینا حقوقی است که باید کل مسلمان ها یه حق دارن. مثلا یک خانم حق نداره که در جنت بره؟ حق داره، حق رفتن به جنت. آیا این خانم میتونه در جنت مثلا احکام الله را نفهمه، احکام نماز را نفهمه، احکام روزه را نفهمه و ای به جنت بره؟ بنابراین اینمی حقوقی که است، اگر حقوق تعلیمی هست، حقوق تربیوی هست، حقوق انسانی مثلا مالکیت هست، حقوق مثلا زندگی هست، این کل حقوق های است که مثلا کل افراد جامعه این حقوق دارن. در قسمت مکلفیت ها که است، باز مثلا در حقوق هم یکی حق عام است، یکی خاص است. حقوق عام که است مثلا همگی مشترک هستن، حقوق خاص که است باز به خاطر مکلفیت ها یک حق بر یک کس داده میشه. این مسائل هست که باید انسان سر از یا بحث بکنن و این مسائل باید بفهمن. دیگر تکالیف است، یک مکلفیت است. بعضی اوقات الله متعال مکلفیت ها را به اساس توانایی هر کسی تعیین کرده. مثلا یک کس توانایی یک چیز را نداره، الله متعال بر از او مثلا امی مکلفیت نمیته. متوجه هستین؟ مثلا خانم ها اطفال دارن، اولاد دارن و شب بیرون رفتن بر از اینا مشکل است و 5 وقت رفتن جماعت بر از اینا مشکل است. اینا اگر یک خانم 5 وقت نماز خود در بین خانه خود میخونه، خلاص اجر و ثواب خود میگیره و به جنت میره. اما مرد اگر باز تارک جماعت است و بدون عذر جماعت ترک میکنه، باز بر از این جزا هست، حتی در صف منافقات داخل میشه. پس تکالیف هم که است به اساس قدرت و توانایی است. از این خاطر وقتی این مسائل که است در نظام اسلام که است، حقوق معلوم است، حقوق عام معلوم است که بر کلگی داده میشه، حقوق خاص برای کسایی که مثلا مکلفیت های خاصی دارن بر از اونها حقوق خاص داده میشه، و مکلفیت ها که است مکلفیت های عام است که کلگی عام، مثلا نماز سر کلگی فرض است، روزه سر کلگی زن و مرد سر کلگی فرض است، زکات سر زن و مرد وقتی که مالدار باشه فرض است، حج سر زن و مرد وقتی که باشه. این حقوق، این مکلفیت های عام است. مکلفیت های خاص که است، مکلفیت های است که مثلا نظر به ظرفیت هر کسی الله متعال به اساس حکمت خودش بر از اون تکلیف از او کمتر ساخته. متوجه هستین؟ از این خاطر ما باید این مسائل باید بفهمیم. الله متعال میگه ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضکم علی بعض، میگه شما تمنا و آرزو نکنین آن چیزی را که الله فضیلت داده بعض شما را برای بعض دیگه. الله متعال برای هر کس اما حق خودش برش داده. للرجال برای مردها نصیب است من مکتسب، از آنچه که اینا پیدا کردن. مردها زحمت کشیدن، کار کردن، پول پیدا کردن، این مالک پول خود و مالک مال خود هستند.
و للنساء نصیب مما اکتسبن، و برای خانم ها نصیب است از آنچه که کسب کردن. خانم زحمت کشیده، یا برش میراث رسیده، یا برش مهر رسیده، یا کار کرده زحمت کشیده، مالک مال شده. اینال شوهرش حق نداره که مال خانمش تصرف بکنه. بنابراین مردها مالک مال خود هستن، هر کس مالکیت فردی خود داره. مردها هم داره، خانمها هم مالکیت فردی خود دارن. وللنساء نصیب مما اکتسب واسأل الله من فضله. میگه شما از فضل الله، از الله وقتی که میخواین از الله بخواین که برای شما هم فضیلت بده. یا الله برای فلانی چیز دادی، برای من هم یا الله نصیب بکن. ان الله کان بكل شیء علیما. الله به هر چیز عالم هست. یعنی یکی از احکام تشریعی اسلام در نظام خلافت اسلامی که باید تطبیق شود چی هست؟ حق مالکیت فردی هست. مردا هم حق مالکیت فردی دارن و خانم‌ها هم حق مالکیت فردی دارن. در نظام‌های کمونیستی که بود حق مالکیت فردی نمیده، کل مال که هست باید این به دولت باشه. باز دولت خیلی چه قسم باشه؟ باز در اونجا که در دولت باز او در رأس دولت کی هست؟ اما اعضای کمیته مرکزی حزب کمونیستی بود که اونما چند 200 یا 300 نفر است. کل مال و قدرت و امکانات بعد از اون است. مثل که در نظام کپیتالیستی غربی حق مالکیت برای چی است؟ اونمو یک تعداد سرمایه‌دارا هست. کل چیز پیش سرمایه‌دار است و اونا دیگه مردم ها را اما تو خودش چوشیده میدن. اونجا هم در مال در دست کی هستن؟ یک مجموعه از سرمایه‌دارا هست و حق مردم عام تلف میشه. و این طرف که هستن که او را باز به نام مالکیت فردی میگن، در حالی که نیست، به دست سرمایه‌دارا و مالدارا و از اینا هست. و در این طرف در نظام های کمونیستی که است اینجا هم کل مالکیت و مال که است میگن این به دولت تعلق میگیره. خب این مالا را چی میکنن؟ برای مردم بیچاره در قطار استاد میشدن. 70 سال در اتحاد شوروی چی بوده؟ وقتی که نظام کمونیستی و سوسیالیستی تطبیق میشد، اما لین چی بوده؟ قطار نان خشک، نان سیلو که دولت نان میداد. مردم کار میکردی براتون همون نان سیلو را بخور. پیسه دولت میلیون ها میلیارد داره، اما برای مردم نمیده. کی است؟ یک وقتی یکی از امیر رهبرای کمونیستا، وزیر خارجه اتحاد شوروی، ادوارد شوارتنادزه نام داره. ادوارد شوارتنادزه وقتی که یک کتاب را نوشته کرد، من کتاب از اون مطالعه کردم. در کتاب خود نوشته میکنه که ما 70 سال دروغ بر مردم گفتیم. 70 سال میگه من 40 سال تبلیغ کردم دروغ گفتم. چه قسم میگه 40 سال بر مردم گفتم که اگر نظام کمونیستی باشه بسیار عادلانه می باشه و کلگی مساوی حق می داشته باشن، یک وزیر یک رئیس جمهور با یک انسان فرد عادی هیچ فرق نداره. دیگه دروغ گفتن. وقتی که میگه من وزیر خارجه مقرر شدم، دیدم که موترای من مثلا قطار 200 موتر همراه من میره و این طرف ها موتراست، اون طرف ها موتراست، حتی مردم بیچاره اما حتی در سرک نمیمونه که حرکت بکنه. میگه رفتم برای من یک خانه را دادن که 40 تا اتاق داشت. میگه من بودم خودم که خانم که اولادای من 3 تا، میگه دیدم که مثلا 40 تا اتاق داشت، مثلا کدام 7 دانه تشناب داشت و سالون است و چی است. میگه من دیدم که والا همین 40 سال که من مبارزه کردیم، این 40 سال مبارزه غلط است. چرا؟ سرمایه پیش اونمو یک تعداد کسایی که در رأس قدرت سیاسی هستن پیش از اونا هست و مردم عام لغت مال هستن. اما و اون طرف در این نظام سوسیالیستی به ضد نظام کپیتالیستی غربی که نظام امپریالیستی میگفتن، در مقابل از اینا خیسن این نظام جور کردن. چرا؟ اونجا هم ظلم بود. ظلم کی بود؟ ظلم پیش زمیندار بود، پیش سرمایه‌دار بود، پیش مالدار بود. اینا خیسن این مارکس که من میخیزم به خاطر حق مردم و بالاخره اگر خودشان هم قدرت گرفتن بازم کل مال را پیش همو اراکین اعضای کمیته مرکزی حزب کمونیستی اتحاد شوروی بود. اونما کل مال و کل قدرت و کل پیسه و کل همه چیز پیش از اونا بودن. مردم بیچاره حتی نمیتونست که یک فابریکه که خرد هم بسازن. اما برعکس از در نظام خلافت اسلامی که بر مقابل از اینا قرار داره، در اینجا دولت ویژگی ها و مسئولیت ها و صلاحیت های خود داره و افرادی از این مملکت که است مالکیت شخصی خود دارن که للرجال نصیب مما اکتسبوا و للنساء نصیب مما اکتسبن. به شکل. خب دیگه 13ام حکمی که هست حکم حق میراث است. ولکل جعلنا موالی مما ترک الوالدان والاقربون. الله متعال میگه ما برای هر کسی
چی گشتاندیم؟ موالی یعنی دوست های میراث گیرنده برای هر کس. مما ترک الوالدان، آن چیزی که والدین ترک میکنن، والاقربون یا اقارب ترک میکنن بر از اونا، والذین عقدت ایمانکم، یا کسانی که مثلا شما با سوگندهایتان شما عهد و پیمان کردین از طریق ازدواج، اینا هم در جمله میراثخوارها هستند. فآتوهم نصیبهم، بر از اینا نصیبهایشان، حقشان برشان بدین. مثلا خانم حق میراث داره، همین قسم دختر داره، پسر داره، همین قسم خانم داره، همین قسم شوهر داره. ببینید این کلش عدالت الهی است که برای هر کس نصیب خاص در این شده است و در کلام الله ان الله کان علی کل شیء شهیدا، الله بر هر چیز شاهد است. 14مین نقطه، حکم مسئولیت اداری مردا و حکم زنان نیک و ناشزه. این هم یکی از آیات قرآنی است که احکام اسلام را بیان میکنن. وقتی در بین خانه هستند، مسئول اداری خانه کی هستند؟ شما میفهمین الرجال قوامون علی النساء. الرجال یعنی مردها، قوامون، قوامه چی را میگن؟ اداره را میگن. یعنی مردها مسئولین اداری خانواده هستند. در مسئولیت اداری اگر در یک جای شما تصور بکنین، در کسایی که در اداره هستند، در اونجا رئیس هم هست، معاون هم هست، همین خدمتگار هم هست، این کل از اینا شامل میشن. پس مردها در بین خانه برای خانمهای خود چی هستن؟ خدمتگار هستن. اگر دروازه تقدیم بشه، چرا ما پیشتر گفتیم که مثلا وقتی که مکلفیت داده میشه، مکلفیت به اندازه ظرفیت داده میشه. چرا مسئول اداری خانواده مرد باید باشه؟ چرا مرد باید باشه؟ مثلا یک کس پرسان میکنه چرا باید مرد باشه؟ خب به خاطر ازی که مرد توانایی فیزیکی بیشتر داره نسبت برای خانم. حالا اگر 10 بجه شب، 11 بجه شب، 12 بجه شب دروازه تک تک میشه، حالا اینجا کی میره دروازه را باز میکنه؟ خب مرد باید بخیزه و اونجا بره. به خاطر ازی که مسئولیت ازی هست. حالا اگر سودای بیرونی میباشه، مثلا برجی آرد است، آیا خواهر بره و برجی آرد پشت بکنه یا برادرش؟ اینجا باید برادر بره. به خاطر چی؟ به خاطر ازی که برادر توانایی فیزیکی داره. اگر شما مثلا میگه که نه من میخوایم که مساوات بکنم، خب مساوات کردین، برای دختر هم گفتی که 4 سیت آرد پشت کو، برای پسر هم گفتی 4 سیت آرد پشت بکو. این دختر بیچاره 2 سیت پشت کردن نمیتونه سرش که 4 سیت برد کردی. اینجا خب مساوات نامد، اینجا ظلم آمد، بی‌عدالتی آمد. عدالت تو رو میگه که برای هر کس به اندازه تواناییش مکلفیت داده شود و در نظام اسلامی امی هست. کی توانایی بیشتر داره؟ کی میتونه برجی را پشت بکنه؟ کی میتونه مثلا سودا را بیاره؟ من یک وقت استاد پوانتون بودم، لکن برای خانه خود مثل جوالی واره کار میکردم. میرفتم مثلا سودا را میخریدم، پیاز، کچالو، فلانی. وقتی که از تاکسی پایان میشدم یا بعضی اوقات واسه نمیرسید تاکسی بیام، در موتورهای عادی میامدم، بازی عرقایم سرکردگی میامدم در بین خانه خود. چرا؟ این قوامه در بین خانواده از جانب الله تعیین شده هست. بما فضل بعضکم، این الله متعال حکمتش میگه به خاطر ازی که الله فضیلت داده بعض شما را بالای بعضی دیگر. فضیلت مردها بالای خانمها چی است؟ از نگاه ساختمان فیزیکی که مردها بدون شک قوی تر هستن نسبت به خانمها. خوب خانم هایی که بعض یک تعداد مثلا یک چند تا در بین هزارها خانم یک چند تا مثلا سپورتمن هستن یا مثلا یک چند تا تکواندو بازی گپا هست، اما به شکل عام خانم های نرمال که در جامعه اسلامی زندگی میکنن، مردها توانایی فیزیکیشان بیشتر است نسبت به اونا. از این خاطر الله متعال میگه بما فضل الله بعضکم علی بعض و بما انفقوا من اموالهم، و به سبب از اینکه اینا نفقه کردن از اموالشان. یعنی مردها مکلفیت چی رو دارن؟ نفقه دارن. لباس بالای مرد است، خانه را که یا خانه میخره یا خانه کرایی میگیره، این مکلفیت مرد است و اینی نفقه و مصارف گپا کلش بالای مردها هست. به این خاطر این مسئولیت های از چی است؟ بیشتر است. وقتی که مسئولیت بیشتر شد، یک کمک باید در پالیش صلاحیتش هم بیشتر شود. فالصالحات، پس زنهای صالحه و دیندار، اینا چه قسم خانم های هستن؟ زنهای فالصالحات، پس خانم های صالحه و دیندار، قانتات، یا تسلیم احکام الله هستند. تسلیم احکام الله هستند. حافظات للغیب، اینا
امو اسرار خانوادگی را حفظ میکنن به ما حفظ الله، با آنچه که الله متعال و اسرار خانوادگی را حفظ کردن. این خانم های دیندار هستند. پس این خانم هایی که دیندار هستند و حکم الله متعال تطبیق میکنن، بر از اینا کاملا 100% احترام صورت میگیره. یک تعداد خانم هایی هستند که اینا را ناشزه میگن. خانم های ناشزه چی هستند؟ یعنی کسایی که از اوامر شوهرایشان در خانه سرپیچی میکنن و مرتکب بعضی از گناه ها میشن، بعضی از گناه های خطرناک میشن. این باز حکم خاص خدا داره. این حکم وقتی که بیان میشه، شما متوجه باشین وقتی که یک حکم بیان میشه در قرآن عظیم شان و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم، خانم ها دو قسم شدن. یک تعداد خانم های چی هستن؟ قانتات حافظات للغیب بما حفظ الله. یک تعداد خانم های دیندار متدین هستند که مطابق حکم الله زندگی میکنن. شوهر مکلفیت داره برای این کاملا محترمانه برخورد میکنه و انسانی برخورد میکنه و اینا را توهین و تحقیر نمیکنه. و اونجا بر ما شما وقتی که حقوق مثلا خانم و شوهر میخوانیم، میفهمیم مثلا خانم چقدر حقوق مادی دارن و چقدر حقوق معنوی دارن. حتی این شوهر از نگاه لفظ و زبان نباید یک کلمه زشتی برای این خانم استعمال بکنه. این خانم های قانتات حافظات للغیب که اسرار خانوادگی حفظ میکنن. در مقابل از این خانم های نافرمان که فرمان الله را قانته نیستن. میگه حال بسیاری خانم‌ها در جامعه اسلامی 99% قانتات و دیندارها هستند. حکم از اینا علیحده است. احترام، عزت، وقار، تمام ارزش‌های عالی که جنت زیر پای مادر است. 1% یا 0.5% یا مثلا یگان دانه کسایی پیدا میشه که اونا قانته و حفظ کننده عزت و آبروی خانواده نیستن. حکم از اینا چی هست؟ حالا بسیاری وقتا بعضی کسا وقتی که این احکام میگن، او فکر میکنه که سر کل زنها هست. نه خیر، او 99% خانم های قانتات و حافظات الغیب در آیت قرآن جدا شد. اونا محترم هستن، با عزت هستن، احکام هست. حالا خب این 1% که خانم های هستن که اینا قانته نیستن، احکام شریعت الله را بالای خود تطبیق نمیکنن، بی ستری میکنه، بی حجابی میکنه. شوهرش که از دروازه خارج شدی از کلکین خارج میشه و اخبار در بیرون، در کوچه، در بازار، در کل جای اول میرسه که خانم فلانی بدکاره هست، اینی کاره هست، اینی که از کل حتی همسایه گپ میزنه چی است. شوهرش میگه که خانم اینی موضوعات است. آل حکم از چی است؟ الله متعال میگه واللاتی تخافون نشوزهن. این خانم هایی که این تو صفات زشت دارن ناشزه گفته میشن، قانته و حافظه نیستن. یعنی قانتات حافظات للغیب خانم‌های دیگه که بودن مطابق حکم الله زندگی میکردن و از اسرار خانوادگی و عزت خانوادگی خود حفظ میکردن، اینها نکردن. ایناله یا برعکس از اینا هستن. ایناله الله متعال میگه با امر از اینا 3 مرحله کار بکنین. چند مرحله؟ 3 مرحله. مرحله اول فعظوهن. در مرحله اول اینا را بسیار وعظ بکنین، نصیحت بکنین، دوستانه برشان بگوین که خانم عزیز، شما وقتی از خانه به این شکلی که بیرون میرین، با این سر و صورتی که شما بیرون میرین، با این مردهای نامحرمی که شما ملاقات میکنین، با این کسایی که شما استاد میشین، شما غلط میکنین. این کار باید نکنین. الله عزیز از شما الله شما خفه میشه. مثلا شما حکم الله را شکستاندین، شما بیدینی کردین، این گمراهی هست و این نامبدی هست. کل خانواده را تحت استفهام قرار دادین، در کوچه بازار کلگی بر ما عیب است. اینال الله متعال میگه خوب ایفامانده شوی، این موعظه دینی بکن که تا از امی حرکت منفی خود اینا باز شوند. دوم، شوهر از پیش ازی در خانه هجرت میکنه، یعنی در بستر با امرای ازی، مثلا امرای ازی امور روابط همسری که میباشن، ایره وحجروهن فی المضاجع، در بستر اینا از پیش از اینا دوری میکنن و برشان میگن که شما خانم نرمال نیستین. وقتی که وعظ قبول کرد خلاص نرمال شد. وعظ قبول کرد، گفت، خدمت کرد، خلاص زندگی نرمال خود پیش میبرن. اما وعظ قبول نکرد، آله در 91% که بود 50%ش یک اشتباه داشتن. وقتی که برش وعظ شد که مثلا لباست، حجابت، مثلا برآمدنت، امرای مردای نامحرم گپ نزن، امرای مردای نامحرم در هر جای نرو، بی وقت و ناوقت و فلانی وقت هر طرف چیز نکن. یک تعداد خانم‌ها بسیار هستن میگه اول از پیش اشتباه بود، خلاص ختم شد مشکل.
اموال میای مثلا نیم فیصد دیگه ماند، اون نیم فیصد وقتی که برش بگویی که خانم نصیحتش کنی نشد، حالا اینو چی کنه که تازه میگه مرحله دوم امرای از اینا برش چی میکنن؟ اما خدا قار میگیره، جدا میشه و امرایش گپ نمیزنه و وحجروهن فی المضاجع، در بسترها در داخل بستر از پیش هجرت میکنه، روی خود دور میده و کتش گپ نمیزنه، امرایش مانند یک محبت و دوستی که بین خانم و شوهر است یار کل شرکتش قطع میکنه و برش میگه که من از پیش تو خفه هستم. این خانم اسلام میشن، همین اشتباه که کرده اسلام میشه و برش میگه برو خیر از بابی اولادا، از پیش من غلطی شد، اشتباه شد، این پس ان شاء الله جور میشه. پس این شوهر امرایش در مرحله دوم جور میشه. پس از 50% یعنی 30% دیگه هم چی شدن؟ از این حکم برآمدن. سوم مرحله کسایی هست که مثلا یک 20% دیگه یا 10% کسایی هست که به نصیحت هم نشد، به وعظ هم نشد، به گپ هم نشد، به هیچ چیز نشد و به یکی مثلا از پیشش گپ نزد، از پیشش مثلا در بستر جدا شد، مثلا در بستر خدا روی خدا دور داد که صحیح محبت نکرد، امرایش روابط کل چیز قطع کرد، با وجود از این او رأی نزده که بلا در پسش انوزم اونمو حالات خراب است. اینجا باز حکم چیست؟ واضربوهن و اینجا میگه ضرب غیر مبرح است، یعنی این مثل از است، مثل دست شکسته واره هست. آل ای خانم دست شکسته است، ما دست شکسته رو چی میگیم؟ پس راست میکنیم، یک کمی ای چی میشه؟ یگان دفعه این حال ای ضرب است غیر مبرح، به این معنی که نباید ای خانم مثلا ضربش اتو باشه که مثلا در رویش باشه، یا مثلا تو باشه که کدام جایش داغش بانه، یا این نیست که کدام قسمتش چیز بانه. خب عضو مریض جامعه هست، باید یک کمک تنبیه شود، یعنی تنبیه شود، تنبیه غیر مبرح که اونجا برازی کدام داغ یا لکه یا ضربه خطرناک نباشه. میشه که با اینمی تهدیدی که میشه این خانم چی شود؟ پس اصلاح شود. و این فهمیدیم که یعنی بسیار یک تعداد کم فین اطعنکم، باز اگر در این حالت اینا متوجه شدن و فهمیدن که آل موضوع شوهر ما خطرناک است، این وقت اطاعت کردن، فلا تبغوا علیهن سبیلا، باز الله متعال میگه شما بر از اینا راجوری نکنین که باز بخواین از طریقای دیگه ایره چی کنین؟ برش راه بسازین و یا برش خرابی بکنین یا تصمیم قتلش بگیرین. حال در کشورهای دیگه که هست باز بسیار مثلا هزارا قتل است و جنایت و سیگپا هست، نه خیر. وقتی که اصلاحات میه شما اصلاحات بپذیرین. ان الله کان علیا کبیرا، الله ذات بسیار عالی مقام هست و بسیار ذات بزرگ است و این احکام از جانب از او هست. این مصلحت خانواده شما را میفهمه که با این شکل شما زندگی بکنین. 15 چیزی که در نظام اسلام هست حکم قضاوت عادلانه هست در اختلافات خانوادگی. خب مثلا یک کسی میگه اختلافات خانوادگی پیدا میشه بین خانم و شوهر در بعضی مسائل از خانواده هست دیگه. خانم یک چیز میگه، شوهر دیگه چیز میگه. بعضی اوقات مثلا شوهر مثلا معاشش کم است، خانم تقاضایش زیاد است، بعضی اوقات نمی جنجال پیدا میشه، خانم بیشتر تقاضا میکنه. این بعضی اوقات در بین خانواده به یک مشکلی از مشکلات، یک جنجال از جنجال ها پیدا میشه که یک جانب مشکل جانب مقابل درک نمیکنه. حال برایشان اینقدر مشکل پیدا میشه که یا خانم یا شوهر نزدیک است که گپشان به طلاق برسم. آل و این خفتم، الله متعال میگه اگر شما خوف کردین شقاق بینهما، شقاق یعنی شق شدن و جدایی و اختلاف در بین خانم و شوهر را، پس چی راه حل چی است؟ الله متعال میگه فبعثوا حکما من اهله و حکما من اهلها. دو حکم چی را میگن؟ حکم داور، قضاوت کننده، مثل که در میدان فوتبال نفری میگن. این حال اونو قضاوت میگن. این حال میگه یک شخص بزرگوار از خانواده خانم و یک شخص بزرگوار خوب از خانواده شوهر. این دو نفرش سفید، دو نفر کلان، دو نفر بزرگ، یکی از او طرف یکی با هم میشینن، دلایل خانم هم میشنون و دلایل شوهر هم میشنون. اینا بسیار بسیار خوب. این یورید اصلاح، اگر این دو شخص بخواین که اصلاح بیارن، یوفق الله بینهما، الله برای اینا توفیق میدن. باز اینجا در بین از اینا برای میگه که
برادر جان خودت این اشتباه داری، خانمت مثلا سرتون انتقاد داره، انتقادی است که خودت مثلا نفقه درست نمیری، مصارف نمیری، مثلا مریض وقتی که میباشه پیش دکتر مصرف دوا نمیتی، مثلا در قسمت همسرت بی تفاوت هستی. برای شوهر میفهمونه، شوهر متوجه میشه که او ولی راستی ما خو چی نکردیم. یا خانم در یگان توفگک خوش میشه، همین توفه رو مثلا باشه یگان توفه بگی، یگان با گپ خوب خوش میشه، اعصابت خراب نکن، یک کلمه خوب برش بگو، این شوهر متوجه میشه. یا مثلا اگه اشتباه در خانم باشه، برای خانمه که خواهر عزیز خودت بسیار مثلا دی مثلا اشتباه میکنی، زیادت میکنی، مثلا اقتصاد شوهرت هم عایداتش در نظر نداری و خودت همین قسم تمام روز که برو از او بیار و از او بیار از او بیار، نمیفهمی که مثلا آیا شوهر در جیبش پول هست نیست و ایده خفه میسازه. حداقل متوجه باش، بفهم که عاید شوهرت چند روپه هست و مصرف خانه چقدر هست و خودت خوب مصارف کلش سنجش بکن. بعد از او وقتی که دیدی که اگر شوهرت گفت که والا فعلا پول ما خلاص شده یا ندارم، دیگه بسیار هم تو محکمش نگی که نه عاجل این ایمیل زنگ میزنی و از هتل بر ما اینی غذا را میخوایی، اگر نه دیگه در کاسه میزنم. باز اینجا این دو نفر که حکم هستن بین از اینا قضاوت میکنه، خانم هم اشتباهات خودم متوجه میشه، شوهر هم میشه. دیگه اینجا الله متعال میگه اگر امی دو نفر میخواین اصلاح، الله اینا رو توفیق میده که این اصلاحات بیارن. ان الله کان علیما خبیرا، الله بسیار ذات عالم هست، با خبر است و بسیار باخبر است از تمام چیزهایی که است. به این اساس احکام بر شما میگم. 16 حکم عبادت خالق و احسان به مخلوقات. اینجا الله متعال میگه در جامعه اسلامی مسلمان ها باید عبادت الله را بکنن، عبادت قلبی، عبادت فکری، عبادت زبانی، عبادت بدنی، عبادت مالی و عبادت تشریعی. حکم الله باید در این سرزمین تطبیق شود. بسیاری کسا عبادت بدنی را میکنه، حکم تشریعی را بسیاری کسا اصلا نمیفهمه که عبادت است. وقتی که تو سیاست اسلام تطبیق میکنی، اقتصاد اسلام تطبیق میکنی، نظام مالی اسلام تطبیق میکنی، این کلش در عبادت الله داخل میشه. متوجه هستین؟ این الحکم الا لله امر ان لا تعبدوا الا ایاه. در اینجا ببینید این الحکم امی حکم که است، احکام که است، میگه این مخصوص الله است و الله امر کرده ان لا تعبدوا، که امی عبادت که اطاعت از احکام الله است. نظام اقتصادی اسلام است، نظام سیاسی اسلام است، نظام قضایی اسلام است، اینا هم تطبیقش عبادت الله است. الله متعال میگه واعبدوا الله، و الله را عبادت بکنین و در تمام عبادات ها ولا تشرکوا به شیئا، کس را شریک نسازین. در هر 6 قسم کس را شریک نمیسازی. بعد از این چی هسته؟ اینا در قسمت دیگه مردم چه قسمت است؟ و بالوالدین احسانا، با والدینتان احسان بکنین. احسان چند قسم است؟ یکی احسان لفظی هست. احسان لفظی است که مثلا با لفظت والدینت مثلا برشان الفاظ خوب استعمال میکنی. بعضی اوقات است بعضی اولادا خوب مردم هستن، لکن از زبانش یک گپ خارج میشه که دل پدرش و دل مادرش بسیار آزرده میشه. از این خاطر برای اولادها توصیه میشه که شما از نگاه زبان هم یک لفظ خوبی برای مادر و پدرتان استعمال بکنین که اونا خفه نشن. و بالوالدین احسانا. دوم احسان عملی هست که وقتی مادرت یا پدرت یک کار برات میگه، از امر از اونا سرپیچی نکو که تیری تبیری، یا مثلا با دست خود اشاره بکنی برو من وقت ندارم یا چطور ندارم. این هم ضد احسان است. یکی احسان زبانی هست با مادر و پدر، یکی احسان عملی هست که در خدمتشان میباشی، کار میکنی برشان، احسان میکنی. بعضی اولادا هستن که مثلا ببینه وقتی که ازدواج کرد پاکت های میوه را میبره در خانه، در کجا میبره؟ بر خانه خود میبره و مادر بیچارهش یا سفیدش یا پدرش که اینا امکانات اقتصادی ندارن، اونا هم تو میبینن به چشم خود که اون اولادم اون سودا را برد، یک دانه سیب هم بر از اینا نمیره. باز مثلا وقتی که فوت کرد بازی بچهش دیگار را بار میکنه، باز اولادای از میخه که نه مادرکم نمرد زنده شد. خلطه ها را میدید اما یک دانه سیب کس بر از این نمیداد. این حال پس اینجا و مادر پدر باید احسان عملی چی هست که دوا برش بگیری، میوه برش بگیری و با دستت
بچهای دیندار، دخترای دیندار به مادر خود میره خدمت میکنن در مریضی، و مادر و پدر خود لباسهایشان میشن. این کلش در جمله احسان است که در مقابل ازی اجر داده میشه، چون حکم الله هست. و سوم قسم احسان مالی هست. احسان مالی است که اولادهای دیندار از معاش خود یک مقدار به مادر و پدر خود تخصیص میده که من اینی پیسه را به پدرم میتم، اینی پیسه را به مادرم میتم، اونا خوشحال میشن. الله متعال میگه و بالوالدین احسانا، و مادر پدرتان احسان بکنین، و بی ذی القربا و اقاربتان، خواهرتان، برادرتان، عمیتان، خالیتان، کاکایتان، مامایتان و اقاربتان، به اینا هم باید احسان بکنین. والیتاما، سوم بر یتیما شما چی کنین؟ احسان بکنین. والمساکین، و بر مسکین ها شما احسان بکنین. والجار ذی القربا، همسایه که هم همسایتان هستن و هم از اقاربتان هستن، و همراه زنا هم احسان بکنین. والجار الجنب، و همسایه که مثلا اینا همسایتان هستن خو از اقاربتان نیستن، به همراه زنا هم احسان بکنین. و صاحب بالجنب، والجار الجنب و صاحب بالجنب، یعنی همکارتان، هم اتاقتان، کسی که همراهتان در یک اتاق است، مثلا چند نفر کار میکنه، چند نفر هم اتاق هستن، یا هم صنفی هستن، یا همکار هستن، به همراه زنا هم احسان باید بکنین. و ابن السبیل، و به همراه مسافرینی که مسافر هستن، از خانه هایشان برآمدن، مثلا ضرورت دارن، همراه زنا هم احسان بکنین. و ما ملکت ایمانکم، و آنچه که دستایتان مالک از او میشن، مثلا اگه غلام داشته باشین، کنیز داشته باشین، به امر زنا هم احسان بکنین. ان الله یقینا که الله لا یحب، دوست نداره، من کان مختالا، کسی که بسیار خیال پرداز باشه و به خیال و به غرور حرکت میکنه، و فخور کننده هست. جوان و جوانی خود فخر میکنه و سر مادر و پدر پیچ سفید، یا سر مسکین و غریب و اقارب که اونا غریب هستن یا ناتوان هستن یا ضعیف هستن، سر از اونا چی میکنن؟ تکبر و غرور و فخر میکنن. یا باز الله دوست ندارن. 17 حکم بخیلی رو بیان میکنن. الذین، کسانی که یبخلون، بخل میکنن، یعنی بخیل بسیار زشت است، بخیلی میکنن. و یأمرون الناس بالبخل، و مردم هم به بخیلی امر میکنن. خودش خب بخیل است، باز دیگه که اگر یک کسی برای کسی یک چیز میده، باز مانع از او هم میشه. اینا کس میگه، اینا را الله بسیار میگه و یکتمون ما آتاهم الله من فضله، و او فضیلتی که الله برشان مال داده او را پت میکنه. یک کسی قرض کار داره، یک کسی مثلا صدقه و خیرات کار داره، این میگه ندارم، کل ازش میگه. و اعتدنا للکافرین عذابا مهینا، برای کسایی که کافر هستن یا کفران کننده نعمتها هستن، عذاب بسیار توهین کننده هست. 18 حکم ریاکاری هست که نباید انسان مسلمان در جامعه اسلامی ریاکار باشه، بلکه صادقانه مخلصانه به خاطر رضایت الله کار بکنن. والذین، و کسانی که ینفقون اموالهم رعاء الناس، کسایی که مالهای خود مصرف میکنن به خاطر ریاکاری برای مردم. چقدر است؟ مثلا انا روز 2 کردم، روز 3 کردم، که از قاد دادم، که من فلانی کردم. کل از اینا رو وقتی که پرسانشان بکنی به خاطر الله نمیکنه، چرا؟ یا خود دین نیستن. کلش به خاطر چی انجام میده؟ کلش به خاطر ازی که ریاکاری میکنم، خدا به مردم نشان میدن، که من اینقدر پولدار هستم، امکانات دارم. الله متعال میگه کسانی که مصرف میکنن مال خدا به خاطر ریاکاری، ولا یؤمنون بالله ولا بالیوم الاخر، این کار اکثر منافقان میکردن، اونجا که مال مصرف میکردن به خاطر ریاکاری، لکن ایمان به الله قیامت، روز قیامت نداشتن. و من یکن شیطان له قرینا، برای هر کسی که شیطان قرینش باشه. قرین چی رو میگن؟ یعنی همراهش باشه. این کسا کی هستن؟ اینا قرینشان، دوستشان شیطان است. فساء قرینا، بسیار همراه خراب دارن. و 19 حکم که هستن، 19 چی هستن؟ بیان عدالت الهی در عدم ظلم به کسی. عدالت الهی است که بالای کسی باید ظلم نشه. ان الله لا یظلم مثقال ذره. ببینید الله میگه که الله به اندازی یک مثقال ذره بالای کس ظلم نمیکنه. شما که آمدین و نظام الله را ادعا میکنین و میگین که ما میخوایم که خلافت اسلامی الهی را که حکم الله است، برنامه الله است، نظام الله هست، در زمین الله تطبیق بکنیم، شما باید بسیار عادل باشین. الله
سر کس به اندازه یک مثقال ذره ظلم نمیکنه و شما که شریعت الله را تطبیق میکنین هم باید به اندازه مثقال ذره بالای کسی ظلم نکنین. و این تکو حسنتا، اگر یک کسی یک حسن عمل نیک میکنه الله متعال یضاعفها چند برازی میده، از 10 چند الی 700 چند ثواب و پاداش زیر میده. این رحمت الله را ببینید. و یؤتی من لدنه اجرا عظیما، و از جانب خود اجر بسیار بزرگ میده. و یومئذ، در روز قیامت، یود الذین کفروا، آرزو میکنن کسایی که کافر شدن و عصوا الرسول و نافرمانی رسول کردن، لو تسوا بهم الارض، میگن کاش که ما با هم مثل زمین مساوی میشدیم، یعنی مثل که میگن یا لیتنی کنتو تراب، کاش که خاک میبینیم. ولا یکتمون الله حدیثا، هیچ سخن از الله پنهان کرده نمیتونن. به خاطر چی نمیتونن پنهان بکنن؟ چرا که دست و پای و اعضای بدنش کلش سر از اینا شهادت میتونن. 20 حکم که در اینجا هست حکم تیمم. یا ایها الذین آمنوا، و ای مؤمنان، لا تقربوا الصلاة و انتم سکارا، شما به نماز نزدیک نشوین در حالی که شما نشه باشین. این حکم اصلا برای کسایی بود که در بخش تدرج، وقتی که درجه به درجه همین شراب به تدرج و به تدریج شراب حکمش بیان شد تا ای که آیت آخری آمد. این یک حکمی آمد که برای مؤمنان گفته شد که شما وقتی که نشه باشین، چون وقت شراب به شکل کامل حرام نبود، شما به نماز نزدیک نشین. به این خاطر یک تعداد مردم وقتی که گپ شنیدن که وقتی انسان نشه باشه نمیتونه نماز بخونه، یک تعداد زیادی شراب ترک کردن. لکن یک تعداد دیگه گفتن که خب در وقت نماز نشه نمیکنیم، بعد از نماز که شد تا ای که پسان باز دیگه احکام می و باز آخرین آیت قرآن در این راستا می که انما الخمر و المیسر و الانصاب و الازلام رجس من عمل شیطان. دیگه الله متعال میگه شما به نماز نزدیک نشین و انتم سکارا، در وقتی که شما نشه باشین، حتی تعلموا ما تقولون، تا که بفهمین که شما چی میگین. چون انسانی که در حالت نشه باشه اینا میفهمه که چی بگویم. ولا جنبا الا عابر السبیل حتی تغتسلوا، میگه همچنان شما به نماز نزدیک نشین مگر در نماز نزدیک نشین وقتی که شما در حالت جنابت باشین، مگر کسی که مسافر است، حتی تغتسلوا، تا ای که غسل بکنین. یعنی وقتی که باز یک مسافر یا کسی دیگه یا مریض، باز اونا حکم خاص خدا داره. و این کنتم مرضا، و اگر شما، پس انسان نمیتونه به جنابت تا وقتی که غسل نکرده نماز بخونه. اما و این کنتم مرضا، اگر شما مریض بودین، او علی سفرین، یعنی جا گفت سفر، او جاء احد منکم من الغائط، یا یکی از شما از تشناب آمدین، او خب او لامستم النساء، یا شما لمس کردین همسرایتان را. در این 4 حالت، در حالت جنابت باشین، در حالتی که مریض باشین، در حالتی که در سفر باشین، یا در حالتی که از تشناب مین، یا پنجمی حالت در حالتی که مثلا با همسرایتان نزدیک شدن. فلم تجدوا ماء، باز این حالات آب نیافتیم. فتیمموا صعیدا طیبا، پس شما تیمم بکنین، یعنی قصد خاک بکنین، از صعیدا طیبا یعنی خاک پاک. فامسحوا بوجوهکم، باز شما یک مرتبه به روحایتان مسح بکنین، و ایدیکم، و یک مرتبه هم به دستایتان. ان الله کان عفوا غفورا، یقینا که الله سبحانه و تعالی هست بسیار عفو کننده و غفورا و بسیار مهربان. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.